خیلی از این دخترها زمانی که با محدودیت‌های بسیار زیادی بزرگ شدن، وقتی که یک آزادی و یک نوع خاص سبک زندگی رو در یک پسر می‌بینن، دوست دارن که با اون آدم معاشرت بکنن تا بتونن سبک جدید ناشناخته زندگی رو تجربه بکنن و توجه نمی‌کنن که اون آدم ممکنه چه آسیب‌هایی رو به اونها بزنه و این دلیلی میشه که اونها خیلی فریب میخورن، به سادگی گول میخورن و در معرض آسیب و خطر قرار میگیرن. خب متاسفانه امروز در جامعه ما خیلی مسائل هستش که سربسته باقی مونده. چرا؟ چون خانواده ها همچنان بین سنتی بودن و مدرنیته گیر کردن. یک نوع رفتار ما برای اینکه به نفعمون باشه رو مدرن برخورد میکنیم، اون جایی که به ضررمون باشه رو سنتی، و میریم روی چارچوب‌های عقیدتی پافشاری میکنیم و احساس میکنیم که اگر با فرزندمون راجع به یک سری از مسائل صحبت بکنیم و اونها رو آگاه بکنیم، حریم و حرمت‌های بین ما از بین میره. در صورتی که اصلا اینطوری نیست. وقتی که شما بشینید به صورت دوستانه با فرزندتون ارتباط برقرار بکنید و اون رفتار درست رو به اون بیاموزید و از خطرات آگاهش بکنید، مطمئناً یک نوجوان شاد، سرزنده و آگاه دارید که ممکنه از خیلی از خطرات اجتناب بکنه. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. همچنان افتخار میزبانی شما عزیزان رو در کانال سیاه سفید خاکستری دارم. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی، اجتماعی و انسانی آدم‌ها میپردازیم و ویدیوها رو هر یک شب در میون به صورت منظم رأس ساعت 9 برای شما بارگذاری میکنیم. امیدوارم که مطالب مفید فایده باشه و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون هم به اشتراک بگذارید. سپاسگزارم. در خصوص رفتارشناسی که راجبش صحبت کردیم، در مورد اینکه آدم‌ها الگو میگیرن از پدر مادرشون و تحت تربیت خانوادگی خودشون بزرگ میشن، رشد میکنن و یک سری عادت‌ها رو متاسفانه و یا خوشبختانه از جانب اونها دریافت میکنن و در زندگی اجتماعی و عاطفی خودشون پیاده سازی میکنن، باید به این نکته توجه بکنیم که ما به عنوان والدین الگوی رفتاری خودمون رو به بچه هامون داریم به صورت مستقیم تزریق میکنیم و این آدم ها چه کسانی میشن؟ شبیه ما، کسانی که در حقیقت هر خلق و خویی که از جانب ما دریافت میکنن رو در آینده زندگیشون میخوان پیاده سازی بکنن و کاری بکنن که زندگی همین شکلی که الان در یک چرخه معیوبی در حال حرکته، اونها هم ادامه دهنده راه ما باشن. پس طبیعتاً آن چیزی که ما به عنوان تربیت و یا خصلت‌های خانوادگی به بچه هامون منتقل میکنیم، این رو در جامعه آینده داریم گسترش میدیم، خواسته یا ناخواسته، آگاه یا ناآگاه. در اپیزود قبلی به روشنی بهش اشاره کردم که ما جامعه مرد سالار یا زن سالار رو داریم، مادر محور یا پدر محور، مرد ستیز یا زن ستیز. خب طبیعتاً همه این الگوهای رفتاری رو بچه ها از سمت والدینشون دریافت میکنن و تصور میکنن که راه و روش درست زندگی همینیه که خانواده‌مون دارن. اما زمانی به این موضوع پی میبرن که ممکنه دیگه اون شخصیتشون شکل گرفته باشه و از دوران نوجوانی و بلوغ عبور کرده باشن و زمانی متوجه بشن که این رفتار یک رفتار آنورمال و غیر منطقی بوده که دیگه در وجودشون نهادینه شده و خیلی وقتا دیگه نمیشه براشون کاری انجام داد. پس باید یادمون باشه که تربیت فرزندان در حقیقت تربیت رفتاری خود ماست، چون اونها از ما الگو میگیرن و با توجه به اون رفتاری که ما در حس خانوادگیمون جریان میدیم، اونها هم یاد میگیرن که احترام به چه شکلی هست، ابراز علاقه به چه شکلی هست، رفتارهای متقابل به چه شکلی هست و اینکه اگر ما درگیر اختلاف و کشمکش باشیم و دائما در جریان این شرایطی باشیم که یک جو متشنج رو در خانه به وجود بیاریم، اون فرزند تا زمانی که به نوجوانی و به بلوغ میرسه فکر میکنه که رفتار درست خانوادگی همینه،
چون الگوی دیگه ای رو در کنار خودش تجربه نکرده و ندیده. خب این آدم با این شکل از تروما بزرگ میشه، این شخصیت زن ستیز یا مرد ستیز در وجودش شکل گرفته و حالا اثر این موضوع در روابطی که خودش میخواد شروع بکنه مطمئنا نمایش داده میشه. همه دخترها و پسرهای نوجوان ما در معرض آسیب‌های بسیار زیاد اجتماعی قرار دارند با توجه به اینکه تمامی تابوها شکسته شده و دیگه اون حریم و حرمت به شکل سابق در بین خانواده‌ها و جوانها وجود نداره. ما نسلی بودیم که همچنان داریم احترام پدر بزرگ، مادر بزرگ، پدر و مادر رو حفظ میکنیم و تا جایی که از دستمون برمیاد سعی میکنیم که باری از رو دوششون برداریم. اما نسل امروز یا نسل زد افرادی هستند که حتی یک لیوان آب رو برای ما نمیارن و این حقیقت تلخ جامعه ماست. خب پس ما توقع باید داشته باشیم که آیا اونها خلاف رفتار ما رفتار بکنن؟ این طبیعتاً درست نیست، چون اونها با توجه به آن چیزی که از ما میبینن عمل میکنن. خب خیلی وقتا ما درگیر یک سری مسائل میشیم که از نوع تربیت فرزندانمون غافل میشیم و اونها رو رها میکنیم. خب طبیعتاً در جامعه‌ای که تابوها شکسته شده حس کنجکاوی وجود داره و فضای باز مجازی در اختیار فرزندان ما به صورت کامل و گسترده هست. اون وقتی که خیلی نمیتونیم نظارت و کنترلی روشون داشته باشیم. خب طبیعتاً یک آدم سرکش، عصبی و کنجکاو رو داریم به عنوان یک نوجوان تحویل یک جامعه بزرگ میدیم که اگر آگاهانه به اون رو هدایت نکنیم ممکنه به سمت خطرات بسیار بزرگی سوق داده بشه. خب خیلی وقتا هم ما برعکس عمل میکنیم، یعنی محدودیت‌های بسیار زیادی رو برای فرزندمون به وجود میاریم، چشم و گوشش رو میبندیم و فکر میکنیم این هم روش درست تربیتیه. اما این هم غلطه. شما زمانی که به فرزندتون اجازه نمیدید تا تجربه بکنه، نه اینکه حالا لزوما تجربیات خیلی خطرناک، نه، اینکه فضای عمومی جامعهش رو بشناسه، با آدم‌ها معاشرت بکنه، یک حس استقلالی بهش بدید که بتونه برای خودش بره خرید بکنه، برگرده، اون مستقل بودن رو احساس بکنه، اون حس وابستگی و کنترل رو از خودش دور بکنه. اون وقتی که این فرزند میشه یک انسان آگاهی که میتونه وارد جامعه بشه. اما وقتی که محدودش بکنیم و اجازه ندیم که هیچ گونه معاشرتی با همسن و سالهای خودش داشته باشه، از مدرسه به خونه و از خونه به مدرسه فقط ببریدش و بیاریدش، خب طبیعتا اون دیگه هیچ آگاهی نسبت به اینکه در جامعه چه گرگ‌هایی با چه شکل‌هایی وجود دارن نداره. خب طبیعتا اینجور آدم‌ها وقتی که به سن نوجوانی یا ابتدای جوانی میرسن، بر اساس اون شور و اشتیاق جوانی و غرایزی که در وجودشون هست میخوان تازه به کشف و شهود جهان ناشناخته‌ای بپردازن که ممکنه بسیار درندگانی گشنه و تشنه اونها باشن. خب پس ببینید، ما وقتی که یک بچه رو خیلی آزاد میگذاریم و یا خیلی محدودش میکنیم و یا رفتار ناشایست و نامناسب رو به اون یاد میدیم، اون وقتی که اون آدم رو در معرض آسیب‌ها و تروماهای شدیدی قرار میدیم که فردای جامعه ما رو از اینی که هست نابودتر میکنه. خب خیلی وقتا دخترها میگن جذب آدم‌ها و پسرهای شیطون میشن. علتش این هستش که خیلی از این دخترها زمانی که با محدودیت‌های بسیار زیادی بزرگ شدن، وقتی که یک آزادی و یک نوع خاص سبک زندگی رو در یک پسر میبینن، دوست دارن که با اون آدم معاشرت بکنن تا بتونن سبک جدید ناشناخته زندگی رو تجربه بکنن، چون میبینن اون آدم دائما داره برای خودش مهمونی میره، داره تفریح میکنه، داره تیپ و استایل های مختلفی رو به نمایش میگذاره و اصطلاحاً بهشون میگن بد بوی. خب دخترها به خاطر اینکه هیچ گونه تجربه‌ای از نوع رفتار اجتماعی رو تجربه نکردن، سعی میکنن که یک شبه ره یک سال رو برن و توجه نمیکنن که اون آدم ممکنه چه آسیب‌هایی رو به اونها بزنه و این دلیلی میشه که اونها خیلی فریب میخورن، به سادگی گول میخورن و در معرض آسیب و خطر قرار میگیرن.
خب متاسفانه امروز در جامعه ما خیلی مسائل هستش که سربسته باقی مونده. چرا؟ چون خانواده ها همچنان بین سنتی بودن و مدرنیته گیر کردن. یک نوع رفتار ما برای اینکه به نفعمون باشه رو مدرن برخورد میکنیم، اون جایی که به ضررمون باشه رو سنتی، و میریم روی چارچوب‌های عقیدتی پافشاری میکنیم و احساس میکنیم که اگر با فرزندمون راجع به یک سری از مسائل صحبت بکنیم و اونها رو آگاه بکنیم، حریم و حرمت‌های بین ما از بین میره. در صورتی که اصلا اینطوری نیست. وقتی که شما بشینید به صورت دوستانه با فرزندتون ارتباط برقرار بکنید و اون رفتار درست رو به اون بیاموزید و از خطرات آگاهش بکنید، مطمئناً یک نوجوان شاد، سرزنده و آگاه دارید که ممکنه از خیلی از خطرات اجتناب بکنه. پس ببینید، با توجه به اینکه الان جامعه ما داره به سمت انحطاطی میره که فرزندان نوجوان ما دارن به شکل بدی اون تابو ها رو میشکنن و تجربه میکنن، پس ما به عنوان یک والدین وظیفمون بر این هستش که تمامی موارد رو دونه به دونه به اونها بیاموزیم، رفتارهای اجتماعی رو به اونها تذکر بدیم، یک محیط امن و باز رو براشون فراهم بکنیم، از محدودیت‌های بیمورد جلوگیری بکنیم و بذاریم یک آدمی با یک تجربه نسبی وارد جهان گسترده هستی بشه. پس به واسطه اینکه بتونیم از فرزندانمون محافظت بیشتری بکنیم، باید رفتار خودمون رو اصلاح بکنیم، چون این سبک از زندگی که الان در جامعه ما شکل گرفته و داره گسترش پیدا میکنه، روند خیلی جالبی نیست. اون حریم ها و حرمت ها متاسفانه از بین رفته، به اسم چالش ها در فضای مجازی قبح و احترام بزرگترها رو دارن از بین میبرن، دارن با چالش های بسیار سخیف اون حرمت ها رو از بین میبرن و باعث میشن که اون روی فرزند به روی پدر مادر و برعکسش باز بشه. اون وقت زمانی که این حریم از بین بره دیگه نمیشه کاریش کرد. پس یادمون باشه قبل از هر چیزی، قبل از اینکه فرزندانمون از سر کنجکاوی بلندشن خودشون برن جستجو بکنن تا به اون نتایجی برسن که ذهنشون رو مشغول کرده، ما آگاهانه اونها رو به سمت درستی هدایت بکنیم، از جریان اصلی جهان اونها رو آگاه بکنیم، همراه و همدل و امینشون باشیم تا خدای نکرده آسیب بزرگتری از جانب آدمهای درنده اونها رو تهدید نکنه. در نتیجه تمامی صحبتام این هستش که همه ما در یک شرایط خاصی بزرگ شدیم، تربیت شدیم و آموخته شدیم، اما نسل جدید کاملا برخلاف آن چیزی که ما ازش پیروی کردیم پیروی میکنه. پس یادمون باشه با محدودیت‌های نابجا و یا با دادن آزادی‌های بی‌مورد فرزندانمون رو در مرتبه‌ای از خطر قرار ندیم و اونها رو در حریم امن خودمون حفظ کنیم، حتی اگر ما به عنوان والدین خودمون درگیر اختلافات شدید هستیم، چون این وظیفه شماست که این فرزند رو هدایت بکنید و زندگیش رو به ثمر برسونید. این خواست شما بوده که اون آدم رو به جهان هستی بیارید. پس موظف هستید که به سهم برابر هم پدر هم مادر سهمشون رو به درستی انجام بدن، وظیفهشون رو بشناسن و امیدوار هستم که همه فرزندان سرزمین من در امنیت، آرامش و شادی باشند. و ممنونم از حمایت هایی که از پیج کردید و از این کانال خودتون، از لایک و کامنت و سابسکرایبی که انجام میدید. از شما ممنون هستم و اینکه امیدوارم که تمامی اپیزودها رو به صورت منظم و پشت هم ببینید تا هیچ گونه شبهه‌ای یا ابهامی در اینکه راجع به چه چیزی در این اپیزودها صحبت میشه نداشته باشید، چون بخشی از این صحبت‌ها در اپیزودهای قبل بهشون اشاره شده. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.